گاهی از اوقات خصوصا برای جوانها دعا لازمتر از قرائت قرآن. دعا افضل من قرائت القرآن. میتونه اون شور دل، اون شوریدگی رو در انسان ایجاد کنه و تجلی بده و رابطه انسان رو به مرور حتی با قرآن بیشتر بکنه. یکی از دعاهای فوق العاده خوب و مؤثر برای تقویت علاقه های خوب و جامع، عجیب جامع، دعایی است که فرمودن شب‌های ماه مبارک رمضان بخونید. بنده پیشنهاد میکنم شما یک ماه مبارک رمضان رو با این دعا سر کنید. ببینید آیا ماه رمضانتون با ماه رمضان‌های سال‌های قبل تفاوت میکنه یا نه. تا نیمه های ماه نرسیده تفاوتش رو حتما دلهای نورانی شما احساس خواهد کرد. اصلا ما باید فکر و ذکرمون به سبک این دعا باشه. این دعا اسم شریفش دعای افتتاحه. در بین ادعیه این دعا معجون عجیبیه. حتما تجربه کنید این دعا رو. حتما تجربه کنید این دعا رو. هم علاقه ما با خدا رو تنظیم میکنه، هم علاقه ما رو با اولیاء خدا و هم به مسئله ظهور میپردازه، به مسئله درد مسلمین میپردازه. همه اینا توی دعا خیلی عالیه، خیلی عالیه.